استدلال باطل این شخص این است که یک حدیث بسیار زیبا را از امام صادق علیه السلام بیان می کند. فرموده است شما شیعیان با اهل تسنن هیچ وجه اشتراک ندارید به غیر از رو به قبله ایستادن در وقت نماز. این شخص جاهل مجهول الهویت با دستاویز قرار دادن این حدیث میگوید این فحشی که من داده ام به خلیفه چهارم اهل تسنن داده ام، نه به امام اول شیعیان. چقدر این شخص جاهل و نادان است، اصلا نمیفهمد که منظور امام صادق قرآن ناطق بحر حقایق علیه السلام این است که ای شیعیان اعتقادات شما با اعتقادات اهل تسنن فرق دارد، نه اینکه ما در تاریخ 2 امام علی علیه السلام داشته باشیم. و در آخر این مطلب رو بگم به این شخص نادان و به این شخص فحاش که اگر از این نجاستی که خوردید توبه نکنید و در حضور همه اعلام نکنید و به اون دنبال کنندگان خودت که مانند یک بت توی فحاش نادان بی سواد جاهل رو میپرستن، فحش شنیدن و فحش دادن به امیر مؤمنان علی علیه السلام رو که برای اونها به یک امر عادی تبدیل کردی، اگر اونها رو آگاه نکنی که کارت اشتباه بوده، در نزد شیعیان یک کافر بسیار نجس و مرتد و از دین خدا خارج هستی و ما مانند ابوبکر و عمر و مانند معاویه تو را لعنت میکنیم و تمام هواداران تو را و آنها را هم کافر و نجس و مرتد میدانیم.